نمیدونم این چه بلای آسمونی بود که سرم اومد. حتی نمیتونم بگم که میخوام برم خونمون. من چقدر بدبختم. تو خدمتکار خونمون بودی، الان من باید بردت بشم. چرا چرت و پرت میگی؟ تو اینجا نه زندانی نه برده منی. این دوتا چیزو میتونی برای من بذاری. من در زندان عشق تو برده و غلام همیشگیتم. من نمیتونم اینجا بمونم. میخوام برم کراچی پیش مامانم. چطوری آدرسش رو پیدا کنم؟ چطوری برم پیشش؟ خب این کار رو برات انجام میدم. چطوری این کارو میکنی؟ تو آدرس مامان تو چطور پیدا کرده بودی؟ از تلفن بابام. شماره عمو سراج رو برداشته بودم، از اون پرسیدم. پس به خاطرش حتما باید برم خونتون. تلفن اقبال خانو یواشکی بگیرم و از توش شماره آقا سراج رو بردارم. تو این کارو میکنی؟ چی کار کنم؟ به خاطر تو باید انجامش بدم دیگه. عقل تو از دست دادی؟ مگه بهت اجازه میدن که بری داخل؟ راستش میدونی گیتی، تو هم زندگیمو یهویی عوض کردی. این همون خونه‌ایه که اگه روزی من یه دقیقم دیر میکردم اون وقت قیامت به پا میشد. بهادر نیومد، کجاست؟ کی میاد؟ اما الان ببین اجازه ندارم حتی داخل خونه برم. خیلی ناراحتی از اینکه کارتو از دست دادی. وقتی رفتم کراچی برو پیش بابام التماس کن، حتما میبخشدت. در ضمن تو خیلی بهشون خدمت کردی و با ازدواج کردن با دخترش آبروشم حفظ کردی. توی اون خونه دیگه هیچی واسه من وجود نداره. هرچی بود اون الان کنارم نشسته. حرفای مزخرف نزن. فعلا بگو چطوری شماره عمو سراج رو گیر بیاری. واسه این مشکلم یه راه حلی دارم. چی؟ تو با خونه تماس بگیر و به نفیسه خانم بگو که بهت کمک کنه، باشه؟ نمیخوام با کسی تماس بگیرم و نه از کسی کمک بخوام، میفهمی؟ تو از دستت چه کاری برمیاد؟ همین الان حرفای خیلی بزرگ میزدی. انجام میدم. به خاطر تو انجام میدم. اما در عوض باید تو هم برام یه کاری انجام بدی. چی؟ बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां